خب به نام خدا شروع میکنیم. کیسی که امروز معرفی میکنیم در واقع کیس ساختگی خودم. مریضای اینجوری زیاد داشتم، به خاطر همین با این داستان و با این شرح حال کیس اینجوری. بیماری آقای 45 ساله است، کارمند شرکت نفت که به دلیل درد گردن با انتشار به دست چپ که از حدود 2 هفته قبل شروع شده مراجعه کرده. به گفته بیمار درد به صورت خود به خودی به دنبال یک مشاجره لفظی شروع شده است. این داستان زیاد آدم میشنوه. حالا شما انشالله بعداً به سلامتی که نشستیم مطب شروع کردید دیدن مریضای اینجوری، میبینید که شیوع مشکلات اینجوری که حالا میگیم چیه بعد از این مشاجره های لفظی عجیب زیاد. حالا چرا، چه دلیلی داره مشخص نیست واقعا، ولی هیچ وقت تو کتاب ندیدم که این مسئله اشاره کرده باشه. برصد مشکل بیمار به دنبال یک مشاجره لفظی شروع شد که در ابتدا توجه بیمار رو چندان به خودش جلب نمی کرده، اما یواش یواش درد بیمار تشدید یافته به گونه‌ای که از چند روز قبل درد به خصوص شبها غیر قابل تحمل برای بیمار و مانع خواب بیمار میشه. به گفته بیمار محل درد در پشت کتف، قسمت لترال بازوی چپ و ساعد است و بیمار همزمان از نامنس و گزگز انگشتان شست و ایندکس نیز شاکی است. در معاینه حرکات سر در تمام جهات کاهش یافته، اجازه نمیده سرش رو به هیچ طرفی حرکت بدی، میگه درد دارم، و با فشار به خصوص سر به جلو به دست معاینه‌گر درد بیمار تشدید پیدا میکنه. از بیمار EMG-NCV به عمل میاد که حالا این EMG-NCV رو ما یکی یکی به ترتیب از پتانسیل های حسی و اسنپ شروع میکنیم. شما نگاه بکنید ببینید اگه چیز خاصی میبینید، ابنورمالیتی خاصی میبینید، تو ذهنتون بسپارید تا بریم سراغ اسلاید بعد. نظرت چیه آی دکتر؟ نرمال. آره چیز خاصی دیده نمیشه، تقریبا همشون هم دامنه ها نرماله هم NCV ها. معمولا روی اینجور چیزا همیشه توجه کنید به بیشتر، یعنی توجه کنید به دامنه آمپلیتود و سریع با طرف مقابل مقایسه کنید برای اینکه یه چشم نگاه بکنید و NCV ها رو نگاه کنید. اگه NCV مشکلی داشت بلافاصله نگاه لیتنسی بکنید، ببینید لیتنسی هم تغییری کرده، دیستال لیتنسی شون. پس بنابراین همیشه آمپلیتود و NCV رو دقت کنید اول و مقایسه با طرف مقابل. خب قسمت موتور، بررسی موتور بیمار هم شامل ایناست که باز موتور NCV عصب مدین سمت چپ، همون سمت علامتدار بیمار، همطور که نگاه میکنید تقریبا نرماله، تقریبا که نه قطعا نرماله. سمت اولنار سمت چپ باز پارامترها کاملا نرماله، NCV و آمپلیتود کاملا نرماله. اومدن F مدین و اولنار رو در دو طرف گرفتن مقایسه بکنن، چون بر صورت شک به یه چیز خاصی دارن که شما احتمالاً شاید تو ذهن شما هم باشه با توجه به شرح حال که دیدن باز تو این قسمت تفاوت چندانی نداره از نظر F میدونید چه موقع با یه سمت دیگه به اصطلاح تفاوتش معنی دار میشه دیگه. چه موقع؟ چقدر اختلاف؟ 4-5 تا میشه 20 تا آیه دکتر نجات. 4 تا 5 میلی سکند، خیلی زیاده. اچ مال اندام فوقانی نیست، مال تحتانی. تازه همون اچ هم اینقدر نیست. حالا برات سوال پیش نیومده که آقای اف میگن اف. البته حالا بحث اف رو میکنیم، یه بحث مفصلی امروز راجع به اف میکنیم و اینکه اف ارزشش چیه.
و چه تأثیری داره در تشخیص این نوع مسائل. ولی F معمولا موقع ارزش داره که تفاوت دو طرف بیش از حد، حالا تو بعضی کتابا میگن 1.5 میلی سکند، تو بعضی کتابا میگن 2 میلی سکند، ولی شما 2 میلی سکند رو یاد بگیرید. میگن تفاوت دو طرف مینیمال F لیتنسی ها، چون در رابطه با F پارامترهای زیادی داریم. مینیمال داریم، مین داریم، ماکسیموم هم داریم. هر سه رو داریم. مینیموم بیش از 2 میلی سکند اختلاف بین دو طرف باشه ارزش داره، میگن به نفع این تشخیصی که حالا ما میخوایم راجع بهش صحبت کنیم. اما مهمترین قسمت یافته های EMG NCV بیمار قطعا با توجه به اینکه یافته های NCV کاملا طبیعی بودن دیگه خود به خود یافته های چیه؟ EMG. یعنی EMG اینجا تو این بیمار وقتی دیدین NCVش نرماله، EMG که به شما کمک میکنه تشخیص چیه. همه خوب نگاه کنن، اجازه بدن همه نگاه بکنن یه چند لحظه و بعد نتیجه گیری ها رو سوال کنیم ببینیم نتیجه گیری هاتون چی بوده. خب نگاه کردین؟ نتیجه گیری رو کردی شما خودت؟ شما خانم دکتر کردی نتیجه گیری تو؟ هنوزشه ها؟ شما چی های دکتر؟ نتیجه گیری کردی؟ اونایی که EMG گذروندن یه ماه چی؟ نتیجه گیری چیزی پیدا کردن؟ پیدا کرد. خب از بذاب سال پایینی هایی کم شروع کنیم ببینیم اونا نتیجه گیریشون چجوره، چون قطعا نتیجه گیری که شما کردین از اونا بهتر. از سال شما خانم دکتر نتیجه گیری کردین؟ هنوز نه. شما آقای دکتر ساکی چه نتیجه رسیدی؟ خب نه میخوام ببینم تفسیرت چیه، تفسیر تو بگو. شما 3-6 رادیو چرا؟ به خاطر اینکه اولا NCV که نرمال بله توقع داریم اسنپ بلتون بله EMG آمپلیتود هم که تغییر نکرده، بعد از هم حضورتون فیبریلیشن و عضلاتی که تو 3-6 این عضلاشون که میبینیم، یعنی در واقع ریشه مشترک این عضلاتی رو که میبینیم درگیرن ریشه 3-6. این عضلات رو شما دیگه بایستی حفظتون باشه. کسی که میخواد کار بکنه آناتومی باید کامل بلد باشه، تمام عضلات رو باید بشناسید، هم عصبش رو باید بدونید، هم ریشش رو باید بدونید، هم جد و آبادش رو بشناسید. شناسنامه‌اش باید دستتون باشه برای تشخیص. شما چی های دکتر؟ من با توجه به همون شرحال و چند تا عضله که درگیری نظرات دادم. خب نتیجه گیری شما سال بالایی هم قطعا همینه. پس بنابراین این مریض مبتلا به یه رادیکولوپاتی ریشه 3-6. رادیکولوپاتی ریشه 3-6 البته در رابطه با رادیکولوپاتی ها همیشه تو کتاب می نویسن شایع ترین رادیکولوپاتی در اندام فوقانی چیه؟ 37. اما این چیزی که ما تو ایران میبینیم عملا، البته من آماری نگرفتم ولی همین چیزی که مریض چون بر صورت EMG میکنیم و بیمارای رادیکولوپاتی خیلی میان پیش ما، بیشترین واقعا ریشه‌ای که میبینیم درگیر در ایران، در ملت ایران، ریشه 3-6 نه 37. 37 مال اونوریاست، متوجه مال اونور آبه. حالا اونا یه لول از ما پایین‌ترن چون ما همیشه یه لول بالاتر از اوناییم. 3-6 مال ما بیشتر از اونا درگیر میشه. در اندام تحتانی هم بیشترین ریشه‌ای که درگیره ریشه چیه کتابیش؟ L5. تا اونجا که من یادم هست آدامز فکر میکنم نوشته L5 و تو ایران هم همینه واقعا. یعنی تو اون پایین مشترکه، L5 مون مشترکه. خب بگذاریم و اما میخوایم امروز راجع به رادیکولوپاتی یه بحث مفصلی داشته باشیم که این بحث مفصل در واقع پاسخ به هولوش 10 تا سواله. حالا من این سوالا رو میخونم و بعد بحث که میکنم در حین بحثم به این 10 تا سوال تقریبا جواب میدم. این سوالا چیا هستن؟
سوال 1 What are the clinical findings in radiculopathy؟ یافته های بالینی یک بیمار مبتلا به رادیکولوپاتی از نظر کلینیکی مریض با چه مشخصاتی میاد؟ چه علائم بالینی، چه علائم سابجکتیوی داره، چه علائم ابجکتیوی داره. دوم What are the causes of radiculopathy؟ علل رادیکولوپاتی چیا هستن؟ که اینو میخوام شماها به من بگید بعدا. سوم What are the electrophysiologic findings in radiculopathy؟ یافته های الکتروفیزیولوژی چیه در یک رادیکولوپاتی؟ سوال چهارم What is the criteria for root involvement؟ کرایتریای درگیری روت چیه؟ از نظر الکتروفیزیولوژی چه موقع ما میگیم روت درگیره و مثلا نمیگیم پلکسوس درگیره یا میگیم پریفرال نرو درگیره؟ کرایتریا چیه؟ سوال پنجم What is the correlation between MRI and EMG and CV finding؟ ارتباط بین MRI و EMG and CV. من همیشه گفتم تو اتاق EMG که اونایی که گذروندن EMG and CV میدونن، همیشه میگم که متاسفانه بعضی از همکارا، بعضی از نورولوژیستا همیشه که نه، حالا بعضی وقتا که یه خورده گیر میکنن با استفاده از MRI مریض EMG مریض رو ریپورت میکنن، در صورتی که این کورلیشن ممکنه بعضی وقتا یکسان در نیاد که حالا دلیلش رو بهتون میگم چرا این اتفاق میفته. سوال ششم What are the differences between electrophysiologic findings in lower limb and upper limb؟ تفاوتاشون چیه بین این دوتا؟ What are the differences between electrophysiologic finding in radiculopathy from plexopathy؟ 8 What is the minimal root search؟ minimal root search چیه؟ این بحث باز مهمیه که بدون اینا رو من بعضیاشو خودم اضافه کردم تو کتاب، همه اینا رو هست بگردیم، اما اینا رو من جمع آوری کردم و به شکل یک مطلب کاملا مستقل در آوردم. How can you determine the age, severity and activity of a radiculopathy؟ باز این یه بحث خیلی خیلی مهمیه که چجوری سن زایه، یعنی میگی زایه حاده مزمنه، چجور تشخیص میدیم یه رادیکولوپاتی حاده یا یه رادیکولوپاتی مزمن؟ چجور تشخیص میدیم رادیکولوپاتی شدیده یا خفیفه؟ و چجور تشخیص میدیم که فعالیتش آیا اکتیو الان یا آن اکتیوه؟ اینا سوالاتیه که حتما بایستی به طور اتوماتیک شما تو ریپورتتون بنویسید، چون برای اون کسی که این مریضو برای شما فرستاده مهمه. بعضی وقتا، حالا نمیگم همیشه، ولی بعضی وقتا برای اون جراح که برای شما فرستاده مهمه بدونه آیا این رادیکولوپاتی اکتیو الان، هنوز این پروسه دنرویشنش اکتیوه یا نه دیگه آن اکتیو شده. و بالاخره پاسخ به سوال What is the multiple root involvement؟ multiple root involvement چیه؟ چه موقع میبینیم؟ کجا میبینیم؟ کی میبینیم؟ اینا سوالاتی هستن که حالا میخوایم راجبشون یکی یکی صحبت کنیم. اما برای اینکه وارد کلینیک بشیم قبلش یه مقداری راجب آناتومی، شاید خیلی از این چیزایی رو که من اینجا میگم حداقل 99% رو شماها بدونین، اما بد نیست با هم دیگه یه ریویوی بکنیم برای فهم بهتر مطالب بعدی، و یا شاید سال پایینیا هنوز این قسمت ها رو خوب بلد نباشه. بر صورت از نظر آناتومیک سیستم اعصاب محیطی میدونید تشکیل شده است یه سری عصبای حسی و یه سری عصبای چی؟ حرکتی. یه سری اعصاب حسی، یه سری اعصاب حرکتی. در رابطه با اعصاب حرکتی همونطور که میدونید جسم سلولی این اعصاب در شاخ قدامی نخاع واقع شده. سلبادی موتور نرو در شاخ قدامی نخاع واقع شده و از اونجاست که آکسون شروع میشه و حرکت میکنه میاد به سمت بیرون و همین آکسونه که تشکیل دهنده روت، پلکسوس و بالاخره پریفرال نرو. متوجهین؟ و اما گروه دوم یعنی فیبرهای حسی یه خورده تفاوت‌هایی دارن با این فیبرهای حرکتی که این تفاوت‌ها عمدتاً از دو جنبه ناشی میشه. یکی این که فیبرهای حسی همونطور که میدونید سلبادیشون بیرون از نخاع واقع شده
که به شکل دورسال روت گنگلیون تو این عکس، تو این اسلاید در سمت چپ میشه دیگه، درسته؟ آره، سمت چپ شما میبینید دورسال روت گنگلیون برخلاف فیبرهای حسی، برخلاف فیبرهای حرکتی، این سل بادیشون در واقع بیرون از نخاع قرار گرفته، در نزدیکی اینتر ورتبرال فرامن، نزدیک همون فرامنی که اینا ازش میزنن بیرون به شکل روت و میان بیرون. این یه تفاوت دیگهش که در شکل سمت چپ بهتر دیده میشه، سمت راست معذرت میخوام، بهتر دیده میشه، که اینجا مقایسه کرده یک نرو حرکتی رو از یک نرو حسی. همطور که ملاحظه میکنید نرو حسی در قسمت پایین در واقع به دو شاخه تقسیم شده. یعنی در واقع میخواد بگی که فیبرهای حسی برخلاف فیبرهای حرکتی چی هن؟ بایپولارن. از نظر تقسیم بندی هیستولوژیک این نورون های بایپولارن، دو قطبی هن، دو قطب دارن، یه قطب اونور دارن، یه قطب اینور. یه قطبش رو بهش میگن سنترال پروجکشن، یعنی یه سرشون رو سنترال پروجکشن میگن. چرا؟ به دلیل اینکه این میره به سمت، از طریق شاخ خلفی میره تو نخاع و بعد از طریق راههای حسی میره مراکز بالاتر. درسته؟ میره مراکز بالاتر. حالا از طریق شاخ خلفی و راههای حسی یا شامل پوستریور کالام نمیشه یا راههای چی؟ اسپاینوتالامیک، به سمت بالا. پس سنترال پروجکشن از طریق نخاع داره میره به سمت بالا. یه سر دیگه این فیبرها رو بهشون اصطلاحاً پریفرال پروجکشن میگن، چون به سمت پریفرال میاد دیگه، که اینا در واقع همون سنسوری فایبرها هستن. سنسوری فایبرها در واقع پریفرال نروس سیستم سر این پریفرال پروجکشنش هستن. و اما اگر این فیبرهای حسی و حرکتی رو از سطح نخاع ما دنبال کنیم، شکل سمت چپ میبینیم بعد از دورسال روت گنگلیون این فیبرهای حسی و حرکتی به هم میپیوندن و یکی میشن و یه عصبی رو درست میکنن که بهش اصطلاحاً میگیم اسپاینال نرو، یا به قول بعضی کتابا میکست اسپاینال نرو. چرا میگیم میکست؟ بخاطر که هم فیبر حسیه هم فیبر حرکتی. و این اسپاینال نرو بعد از اینکه تشکیل شد بلافاصله به دو شاخه تقسیم میشه. یه شاخه همونطوری که ملاحظه میکنید دورسال ریموس یا پوستریور ریموس که میره به کجا؟ میره به عضلات خلف، مثل عضلات پارا اسپاینال و پوست خلف، پشت رو عصب دهی میکنه. دقت کنید این راموس ها هر کدومشون هم فیبرهای حسی دارن هم فیبرهای حرکتی. اینجا خالص حسی یا حرکتی نیستن، هم فیبر حسی دارن هم حرکتی. آنتریور ریموس میاد. آنتریور ریموس یه خورده داستانش با پوستریور فرق میکنه. آنتریور یا ونترال ریموس بر اساس سگمانی که ازش میاد بیرون، از سگمان نخایی که میاد بیرون ممکنه سرنوشتش فرق کنه. مثلا توی سگمان های سرویکال میره چی رو تشکیل میده؟ بریکیال پلکسوس رو. توی سگمان های توراسیک کجا میره؟ پلکسوسی دیگه اونجا ما نداریم. مستقیما از طریق اعصاب اینترکوستال میره به عضلات چی؟ بین دنده‌ای. مستقیما میره. دیگه پلکسوسی تشکیل نمیده. تو قسمت لومبوساکرال هم که معلومه با تشکیل اون شبکه میاد میره تو اندام تحتانی. این داستان‌های مختلف در سطوح مختلف نخاست. بر صورت تعداد این اسپاینال نرو ها که با دایره قرمز مشخص کردم من، در نخاع جمعاً چند جفته؟ 31 جفت که 8 تاش مربوط به سرویکال میشه، یعنی از 31 تا 38. 12 تاش مربوط به توراسیک میشه، تیبان تا T12. 5 تاش مربوط به لومبره، 5 تاش مربوط به ساکراله و یه دونه هم مربوط به کوکسیجیال که جمعاً میشن 31، چون در هر دو طرف هستن میشن 31 جفت. همینجا لازمه راجع به آناتومی نخاع و نکات کلینیکی و کاربردی که بعدها ممکنه در بحث بهش اشاره بکنیم یه مختصری توضیح بدیم.
میدونید نخاع در افراد بالغ در حد الوان خاتمه پیدا میکنه. بنابراین بسیاری از روتهایی که مربوط به اندام تحتانی هستند در حد الوان، در حد در واقع مهره الوان از نخاع چی میشن؟ جدا میشن. اما برای اینکه بیان از مهره مربوط به خودشون عبور کنن بایستی یه چند سانتی متری رو چی؟ طی بکنن. درسته؟ یه فضایی قرار میگیرن دور همدیگه که بهش میگیم چی؟ کودا اکوینا دیگه. اینا برای اینکه بیان یواش یواش از سطوح خودشون خارج بشن یه مسافتی رو هلوش 2 تا 3 سانتی متر رو بایستی طی بکنن. این از نظر کلینیکی حالا بعداً ارزش داره، میگم چه ارزشی داره. از نظر الکتروفیزیولوژی این مسئله مهمه بدونید چون بعداً ارزش پیدا میکنه. این یه مسئله دیگه ای که در رابطه با باز آناتومی نخاع همینجا بایستی خدمتتون عرض کنیم اینی که نحوه خروج روتها از مهره‌های مربوطه شد. همونطور که میدونید روتها در نخاع سرویکال از بالای مهره خارج میشه. یعنی مثلا اینجا اگه نگاه بکنید روت سیوان از بالای مهره سیوان خارج میشه. روت C2 از بالای مهره C2 خارج میشه. همینطور بیا پایین تا برسیم به C8. C8 رو که نگاه بکنید میبینید چون دیگه مهره C8 نداریم بنابراین روت C8 از زیر مهره C7 و بالای مهره T1 خارج میشه و بعد از روت C8 که در واقع از زیر C7 میاد بیرون تمام ریشه های دیگه از زیر مهره مربوطشون خارج میشن. متوجه شدین؟ این نکته دونستنش بعداً توی به اصطلاح تفسیر کلینیکی به خصوص MRI بیشتر ارزش داره که بدونید کدوم ریشه درگیره. در بالا ریشه بالایی، در پایین ریشه پایینی درگیره. و اما غیر از این مسائل ما 2 تا اصطلاح داریم که توی رادیکولوپاتی ها زیاد ازش استفاده میکنیم. یکی اصطلاح میوتوم هست که تعریفش میدونید عبارت است از عضلاتی که از یک روت، از یک ریشه مشترک در واقع عصبدار میشن. عضلاتی که از یک ریشه مشترک عصب میگیرن اینا رو بهشون میگن میوتوم. درماتوم چیه؟ درماتوم عبارت است از نواحی از پوست که باز از یک ریشه نخاعی عصبدار میشن، عصب حسی. اینو میگیم درماتوم و شکلاش هم اگه بخوایم نشونتون بدیم تو اندام فوقانی این درماتوم هایی هست که شما میبینید که اینا رو دونستنشون برای شما لازم و ضروریه. برای دیدن بیمار تو الکترومیوگرافی دونستن تک تک این درماتوم ها، درماتوم C6 کجاست، C5 کجاست، چون بعداً میگیم در علائم کلینیکی که درد بیمار به این درماتوم ها تیر میکشه. متوجه این از نظر کلینیکال یا موقعی که اختلال حس پیدا میکنید تو این تریتوری ها میتونید حدس بزنید کدوم ریشه درگیره احتمالا. و در اندام تحتانی هم به این شکلی که میبینید بنابراین و لگن. بنابراین در چیزتون در کتاباتون همیشه سعی کنید این قسمت ها رو یه نگاه بهتری بندازید. اگرچه حالا سوای این مسئله که میخواید کار بکنید توی امتحانات هم ممکنه از این سوالات ازتون بکنن که مثلا یه تریتوری رو خط بزنن بگن خب حالا این تریتوری چه ریشه ایه؟ این درماتوم. و اما در رابطه با میوتوم ها اینجا من به طور کامل در اندام فوقانی به شما نشون دادم با عصب مربوطه، یعنی اومدم بر اساس عصب مربوطه عضلات رو تقسیم بندی کردیم و عضلاتی رو که از یک عصب مخصوص عصب گیری میکنن یکی یکی نوشتیم و کنارشون میوتوم هایی رو که به اون عضله عصب دهی میکنن کنارش نوشتیم. نکته‌ای که توی اینجا قطعاً و همه تون هم میدونید این مسئله رو اینه که هر عضله‌ای در بدن حداقل 2 ریشه بهش عصب دهی میکنه و ما عضله‌ای نداریم تو بدن که 1 ریشه فقط بهش عصب دهی بکنه.
حالا بعضی از عضلات هستن که 3 ریشه بهشون عصب دهی میکنه، ولی حداقل 2 رو دیگه قانون کلیه، تمام عضلات چه اندام فوقانی چه اندام تحتانی حداقل 2 ریشه بهشون عصب دهی میکنه. و اما چون این جلسات قبل من یک کمی راجع به در واقع شبکه لومبوساکرال صحبت کردیم، اما چون تو این بحث اومدیم وارد رادیکولوپاتی تو اندام فوقانی شدیم و اسپاینال نرو رو در واقع دنبال کردیم و آنتریور ریموس رو، بعد نیست یک گذری هم بزنیم به نحوه تشکیل بریکیال پلکسوس که بایستی نحوه ترسیم این شبکه رو همتون بلد باشین، یعنی حفظی بتونین بکشین و دقیقاً مشخص کنید کدوم یکی کدوم عصبه، کدوم یکی کدوم تنه است، کدوم یکی کدوم در واقع کورد، کدوم یه آپر کورد، کدوم لاور کورد، کدوم، همه اینا رو شما بایستی بتونید به شکل نقاشی خودتون بکشید. که حالا برای اینکه راحت تر بشه من اینجا کشیدم که تو ذهنتون باشه. کلا شبکه بریکیال رو به 3 قسمت تقسیم کردم: ترانک، کورد و نرو. بالا ترانک رو به این شکل 3 ترانک داریم دیگه: آپر، میدل و لاور. ریشای 3-5 و 3-6 با هم یکی میشن و تشکیل همونطور که میدونید تنه فوقانی رو میدن، آپر ترانک. ریشه 3-7 به شکل میدل ترانک ادامه پیدا میکنه، با هیچ جای یونیت نمیشه، و ریشه 3-8-1 هم با هم یونیت میشن و لاور ترانک رو تشکیل میدن. بعد از اون هر کدوم از این تنه ها به 2 شاخه تقسیم میشه، یه شاخه آنتریور و یه شاخه پوستریور. و شاخه های پوستریور که اینجا به شکل رنگ قهوه‌ای من نشون دادم، شاخه های پوستریور هر 3 تنه با هم یکی میشن و تشکیل پوستریور کورد رو میدن. پوستریور کورد رو میدن. شاخه فوقانی آپر ترانک و شاخه فوقانی میدل ترانک هم با هم یکی میشن، رنگ زرد نشون دادم، و تشکیل چی رو میدن؟ تشکیل لاترال کورد رو میدن. و شاخه قدامی لاور ترانک هم که به شکل مدیال کورد ادامه پیدا میکنه، یه شاخه است. بعد از این مرحله میرسیم به مرحله تشکیل چی؟ نرو یا عصب، که همونطور که باز ملاحظه میکنید میبینید هر کدوم از این کوردها باز به 2 شاخه تقسیم میشه. در رابطه با کورد، شاخه فوقانیش تشکیل دهنده عصبیه به نام موسکول کوتینوس که عمدتاً به کدوم عضله عصب دهی میکنه؟ براکیالیس و بایسپس و پوستریور کورد باز 2 شاخه میشه، یه شاخش عصبیه به نام عصب اگزیلری به عضله دلتوید میره و ترس مینور، و عصب چی؟ مهم رادیال که این عضلات خیلی زیادی رو عصب دهی میکنه. الا ماشاءالله بخوای اسم بیاری یا یه جدول اسم بیاری. پس بنابراین این عصب رادیال از پوستریور کورده. و بعد مدیال کورد هم به 2 شاخه تقسیم میشه، یه شاخش تشکیل دهنده عصب اولناره، یه شاخش میاد با شاخه ای از لاترال کورد یکی میشه و عصب مدین رو تشکیل میده. بنابراین شما توی همین شکل که نگاه بکنید متوجه میشید که توی در واقع 2 تا عصب بیشترین تعداد روت ها رو داریم، یکیش مدینه و یکی چی؟ یکم رادیال. و اما علائم رادیکولوپاتی چیه؟ از نظر کلینیکی ببینیم چه علائمی دارن بر بیماران. کلینیکال فایندینگ در رادیکولوپاتی، اولا یه شکل تیپیکال یه دیسک هرنیشن من کنارش کشیدم که این از کتابتون، از کتاب رفرانستونه، و تا یه خورده رنگ و ریش روش عوض کردیم که بهتر مشخص باشه. همونطور که میبینید یه دیسک وقتی که بیرون میزنه و به در واقع روت فشار میاره، محل قرار گرفتن روت، محل قرار گرفتن دورسال روت گنگلیون
نحوه خروج روت رو از اینترورتبرال فرامن، همه اینا رو دقت کنید که بعداً یه تصور فضایی از اونجا داشته باشید. و اما بریم راجع به یافته های بالینی بیمار مربوط به بیمار مبتلا به رادیکولوپاتی. ببینیم یافته های بالینی که تو این جدول بر اساس این که کدوم ریشه درگیر هست، یافته های بالینی رو یکی یکی نوشتیم. ریشه C5 مثلا کجا درد ایجاد میکنه، کجا اختلال رفلکس، کجا اختلال حس و اختلال. اما به طور کلی اگه بخوایم صحبت کنیم که رادیکولوپاتی ها چه علائمی ایجاد میکنن، مهمترین علامت در رادیکولوپاتی ها چیه؟ درده. دردی که کیفیت رادیکولر داره و این در واقع تیر کشیدن در تریتوری اون روتی هست که درگیر هست. بر اساس اینکه چه روتی درگیر باشه درد توی اون مسیره. دومین علامت علائم حسیه که این علائم حسی هم میتونه به شکل علائم حسی پوزیتیو باشه، هم علائم حسی چی؟ نگاتیو. علائم حسی پوزیتیو خیلی شایع‌تر هستن و به شکل بیشتر پارستزی، باز در درماتوم همون روت درگیر، در درماتوم روت درگیر. مثلا در روت C6 پارستزی رو بیمار بیشتر کجا حس میکنه؟ اگه بخوایم تو انگشتا بحث کنیم، بیشتر این دو تا انگشت شست و ایندکس. در رابطه با ریشه C7 انگشت وسط و C8 یکم این دو تا انگشته که حس میکنه. پارستزی رو بیشتر تو این انگشتا حس میکنه. البته این قانون همیشگی نیست، این موارد تیپیکال یک رادیکولوپاتیه، چون توی یک کلینیک آدم به مواردی برمیخوره که از این قانون ممکنه تبعیت نکنن. غیر از اختلالات حسی، یکی از علائم مهم دیگه اختلالات چیه؟ رفلکسی، که بر اساس اینکه چه روتی درگیر باشه شما اختلالات رفلکسی رو در اون رفلکس مربوطه میتونید ببینید، که حالا اینجا ما به شکل جدول هر کدوم از روت ها رو نوشتیم. و اما بحث آخر این قسمت مسئله موتور ویکنسه. این یه بحثیه که همیشه موجب جدل بین حداقل من و اونایی که اون رزیدنت هایی که تو اتاق EMG هستن هست، که من میگم ویکنس داره، اون میگه نه والا من که چیزی نمیبینم. من زورم زیاده؟ نه، مسئله زور نیست، مسئله آستانه به اصطلاح چی میگن، آستانه درک ضعفه. و الا زور مسئله زور نیست، با زور فقط حل نمیشه. و الا خب بعضی وقتا زور بعضی از نژادها بیشتر از نژاد ماست. آیا واقعا ویکنس داریم؟ چون تو کتاب هم این مسئله هست. شما تو اغلب کتاب ها اگه نگاه بکنید، حالا من نمیدونم توی آدامس چی نوشته، یادم هم نمیاد، ولی مثلا توی برادلی قبلا نوشته بود که ویکنس نداریم. ویکنس در رادیکولوپاتی میگه نداریم، در صورتی که چی؟ داریم، واقعا داریم. شما اگه معاینه بکنی متوجه میشی. ما تا این درک این ویکنس، چون ویکنس بیمار خیلی خفیفه، درسته؟ ویکنس بیمار خیلی خفیفه، ولی یه نورولوژیستی که تجربه کسب کرده باشه، معاینه زیاد کرده باشه مریض رو، متوجه میشه ویکنس بیمار. بر صورت در رادیکولوپاتی ها هم ویکنس داریم. البته خب گاهی اوقات هم هست، من این حرف رو قبول دارم، گاهی اوقات هم هست که رادیکولوپاتی داریم اما ویکنس نداریم. مثلا وقتی یه خانمی بخواد یا آقایی رو معاینه کنه، هیچ وقت این ویکنس رو پیدا نمیکنه، چون به هر صورت 4/5 یه آقا هم 6/5 یه خانومه. متوجهی؟ یعنی هر کاری کنه آخرش پیدا نمیکنی ویکنس رو. ولی اگر از یه نژاد خاصی باشی و زورت خوب باشه میتونی پیدا بکنی ویکنس رو. درسته آقای دکتر کابیانی؟ ها؟ آره.
همه ویتنس دارن. نه بابا، یعنی همه 4-5 میشن دیگه ها. پس ویکنس هم میتونیم داشته باشیم، اگرچه میتونه تو بعضی از موارد دیده نشه. اینجا 2 تا شکل تیپیک از یک بالایی مربوط به کدوم روت 3-6. همونطوری که نگاه میکنید میبینید درگیری روت 3-6 در بیمار اون درد پارستزی رو تو این تریتوری در واقع درک میکنه و پایینی هم که مربوط به ریشه 3-8-1 در واقع. و اما این سوال رو شماها جواب بدید. What are the causes of radiculopathies؟ علل رادیکولوپاتی چیه؟ آقای همه علل مهم شما ول کردی رفتی چسبیدی به علل ارثی. حالا شما علل اکتسابی رو خواهش میکنم بگید، ارثی ها رو ول کنید، ما وارد بحث ارثی نشیم. خب چیا هستن بگید. یکی از مهمترین ها دیسک هرنیشنه. دیسک هرنیشن که از علل مهم رادیکولوپاتی هست، هم تو اندام فوقانی هم تو اندام تحتانی. دیسک هرنیشن. دیگه چی میتونه باشه؟ دی جی دی ستون فقرات میتونه باعث چی بشه؟ رادیکولوپاتی بشه. دیگه چی میتونه باشه؟ نوپلاسم. چه به شکل مستقیم روت رو درگیر کرده باشه، مننژیت کارسینوماتو میاد روت رو مستقیما درگیر میکنه دیگه بعضی وقتا، و یا اینکه به شکل غیر مستقیم بادی رو گرفته باشه و بعد فشار بیاره به روت. دیگه چی؟ عفونت ها، هرپس که شایع‌تر از همه است. هرپس که میتونه روت رو درگیر کنه و یک در واقع وایرال رادیکولایتیس بده. رادیکولیت وایرال. به خاطر همینه ممکنه شما ای ام جی کنی هیچی نبینی، بگی و اینکه رادیکولوپاتی چطور دیسک نداره. میخوام اینو تو ذهنتون بیرون کنم که فکر کنید رادیکولوپاتی همیشه یعنی دیسک. یعنی حتما باید چیزی ببینی تو ام آر آی. اینجوری نیست. یکی دیگه از علل رادیکولوپاتی چیه؟ بیماری گیلنبار است. تعریفشه دیگه، میگیم پلی رادیکولو نوروپاتی. پس معنی رادیکول هم چی؟ میگیره. زاید دیمایلینیتی میتونه روت رو درگیر کنه و تو مریض گیلنباره ایجاد دردهای رادیکولر بکنه. دیگه چی؟ دیابت میتونه رادیکولوپاتی بده و شما ام آر آی کنی ام آر آیش نرمال باشه، هیچی نمیبینی. اینا یه سری از علل مهم در واقع رادیکولوپاتی هستن که بایستی به فکرشون باشید و همیشه تو ذهنتون باشه. حالا ای ام جی کردید یه رادیکولوپاتی هست، تا ام آر آی شو دیدی چیزی نمیبینی جا نخوری، چون رادیکولوپاتی که فقط ناشی از یه زایه ساختمانی نیست، خیلی از چیزهای دیگه میتونن باعث رادیکولوپاتی بشه. خیلی از ویروس ها میتونن این کار رو بکنن. حالا من هرپس رو به عنوان نمونه ذکر کردم. و اما بحث اصلی ما، بحثی که امروز راجبش ما در واقع مفصل میخوایم صحبت کنیم، حالا داریم میرسیم به بحث اصلی. خسته که نیستیم؟ مطمئنی؟ یافته های الکتروفیزیولوژیک در رادیکولوپاتیه. ببینیم در رادیکولوپاتی چه یافته هایی ما تو الکتروفیزیولوژی یا تو ای ام جی ان سی وی میبینیم. به طور کلی من خودم اومدم این یافته ها رو به 2 دسته تقسیم کردم برای اینکه بحثمون راحت تر باشه. اومدم این یافته ها رو 2 دسته کردم. معمولا تو کتاب این یافته ها رو زیاد با هم قاطی میکنن، ولی برای اینکه شما قاطی نکنین و بحث کلاسیک تری بشه، یافته ها رو به 2 قسمت، یکی یافته های NCV و یکی یافته های چی؟ EMG. یافته های NCV رو هم به 3 قسمت تقسیم کردم. یکی یافته های مربوط به اسنپ، یکی یافته های مربوط به سیمپ یا در واقع فیبرهای حرکتی، فیبرهای حسی، فیبرهای حرکتی، و قسمت سوم هم مربوط به لیت رسپانس ها، یافته های مربوط به لیت رسپانس ها. منظور از لیت رسپانس ها کدوم پاسخان؟ بارکالله، H و F. در رابطه با از اسنپ شروع میکنیم یا از فیبرهای حسی شروع میکنیم. میدونید مهمترین یافته در اسنپ یا سنسوری فایبر در رادیکولوپاتی ها اینه که اسنپ نرمال. این خیلی مهمه، به خاطر اینکه وقتی شما اسنپ رو توی مریضی که شک دارید رادیکولوپاتی، پلکسوپاتی، یه چیز دیگه است، نوروپاتیه،
اسنپ خیلی کمکتون میکنه که زایه رو ببرید به سمت روت اگه اسنپ نرمال باشه. پس بنابراین این یه یافته‌ایه که لازم و ضروریه برای در واقع تشخیص رادیکولوپاتی، این که اسنپ ها طبیعی باشن.